الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات خوبی رو آرزو میکنم. یکی از مواردی که وجود داره و از خطاهای رایجی است که در بین مردم هست و بعضی من رو به زبان میارن، بعضی دعا میکنه میگه خدایا نمیخوام که قضا و قدر بد رو از من رد کنی، ولی لطف تو مز میگه لا اسألك رد القضاء ولكن اسألك اللطف فی. و این لفظ غلطیه. بعضی دعا میکنه میگه خدایا، خیلی در مواقع تواصل اجتماعی هم میبینی، میگه خدای منو قبل از اینکه منو ببری، منو بگیری، منو پاک کن، بعد منو ببر. میگه منظورش اینه که در دنیا منو از گناهان پاک کن، سپس منو از این دنیا ببر. و این هم دعای غلطیه. ببینید دعای خطرناکیه. غلطه از این جهت که خطرناکه، اولی هم غلطه. ما در قنوت میخونیم، میگه چی وقتی که دعا میکنه؟ میگه اللهم اهدنی فی من هدیت و عافنی فی من عافیت و تولنی فی من تولیت و بارک لی فی ما اعطیت و قینی شر ما قضیت. میگه خدایا منو حفظ کن از اون شر چیزی که مقدر کردی، قضا کردی. از خدا میخوای قضا و قدر بد رو از دور کنه. و در حدیث دیگه داریم پیامبر فرمود هیچ چیزی قضا و قدر رو رد نمیکنه جز دعا. دعا رد میکنه. دعا وسیله از سببه. شما در ثانی ما چیزی که در مورد قضا و قدر میدونیم، ما در واقع بعد از وقوع یک حادثه اون رو تفسیر میکنیم که قدر بود، اما قبل از وقوعش ما که نمیدونیم چه چیزی مقدره. پس باید دعا کنیم. دعا هم یه وسیله و سببه. و صله رحم هم میتونه قضا و قدر انسان رو عوض کنه، میتونه طول عمر انسان رو زیاد کنه. خیلی از این چیزها قابل تغییره و ما میتونیم تغییر بدیم. ولی بعد اینکه اتفاق افتاد، بله دیگه تموم شده و مطمئنیم و تسلیم میشیم که این قضای الهی بوده و تقدیر الهی بوده این گونه بشه. اما قبلش باید ما دعا کنیم و از خدا بخوایم. اونایی که میگن که نه این چیز، بعضی دعای عجیب و غریب میکنه، میگه خدایا خوب زندگی کردن رو بیاموز، من خودم خوب مردن رو میدانم یا خواهم آموخت. این هم باز غلطه. این هم باز دعای غلطیه. هم خوب زیستن رو هم خوب مردن به دست خداونده. حالا هر دو رو توضیح میدم. ابتدا این موضوع رو که ما وقتی که دعا میکنیم باید حتما دعا کنیم که خدایا شر قضا و قدر رو، اون چی که شر ما رو ازش حفظ کن، از همه شرها ما رو حفظ کن. اونی که وقتی که ما میگیم وقینی شر ما قضیت، یعنی از اون چیزی که شر چیزی که قضا کردی، مقدر کردی، ما رو حفظ کن. در نتیجه جایز شما این دعا رو بکنید. باید این دعا رو بکنید. نه اینکه بگی نه خدای من نمیخوام که رد اونی که قضا کردی رو رد کنی، بلکه ما لطف درش رو من نه این رو، بلکه من میخوام اصلا قضا رو رد کنه. چرا؟ خداوند قادر بر هر چیزی است. الله علی کل شیء قدیر. بر هر چیزی خداوند تواناست و قضا و قدرم به دست خداونده. اذا اراد الله شیئا ان یقول له کن فیکون. با یک کن فیکون همه چی عوض میشه. و ما وسیله رو فراهم میکنیم، اسباب رو فراهم میکنیم. ما که نمیدونیم چی مقدر شده، از این مقدری به یه مقدر دیگری میریم. خداوند مقدر کرده که بیماری وجود داشته باشه، مقدر کرده که دارو هم وجود داشته باشه. ما از دارو فرار میکنیم، از درد فرار میکنیم به سوی دارو، از بیماری فرار میکنیم به سوی سلامت. بقیه قضا و قدر هم همین گونه است و ما باید این گونه دعا کنیم. این یه موضوع دیگه ای که بهتون گفتم موضوع رایجی است که وجود داره و مردم اون رو میگن. بحث اینه که دعا میکنه، میگه که خدای منو پاک کن، قبل از این که منو ببری منو از گناهان پاک کن. این معنیش این هست که خدا وسائل زیادی رو داره برای پاک کردن گناهان.
میتونه بلا باشه، یه بلایی رو بر کسی بفرسته که اون رو به وسیله این بلا اون رو از گناه پاک کنه. میتونه بیماری باشه، میتونه فقر باشه، میتونه زحمت باشه، میتونه زندان باشه، میتونه شکنجه باشه، میتونه اسارت باشه، میتونه خیلی از وسایل مختلفی وجود داره که همه کفاره گناهان میشن. ولی خب چرا بهترین رو از خداوند نخواهیم؟ این دعای خطرناکه. چه بسا تو دعا کنی خدا تو رو مبتلا کنه به یک بیماری سخت و طاقت و توانش رو نداشته باشی. از خداوند بخوا که عافیت بهت بده، تو رو ببخشه، گناهانو تو پاک کنه. بگو خدای منو ببخش قبل از اینکه عمرم رو ازم بگیری، قبل از اینکه عمرم تموم بشه منو ببخش. عفو و گذشت خداوند بی نهایت است. رحمت خداوند وسعت کل شیء. رحمت خداوند همه چی رو در بر گرفته. رحمت و مهربانی و مهری که در بین انسان ها وجود داره، در بین تمام خلایق وجود داره، قطره‌ای از رحمت خداونده. شما ببینید رابطه مهربانی که بین مادر و فرزند، بین پدر و فرزند، بین دوستان، بین زن و شوهر، بین حیوانات و بچه هاشون وجود داره. همه اینها همه رو هم جمع کنی یک قطره از رحمت خداست. پس چرا بریم راه سخت رو بگیریم؟ از طرف دیگه خداوند بخشنده است، کریمه. اگر تمام خلایق، در حدیث قدسی اومده، اگه تمام خلایق از اولین مخلوق که آدم باشه تا آخرینی که از دنیا میره، از جن و انس، اگه همشون بیان از خداوند طلب کنن و خداوند طلب همشون رو بهشون بده، هر چی درخواست کردن خدا بهشون بده، میگه یک مثقال ذره از ملک خدا رو کم نمیکنه. تمام همه اونها مثل این هست، به اندازه این هست که شما یک نخی رو داخل یک اقیانوس بندازید و نخ رو بیرون بکشید، چقدر آب برمیداره این نخ؟ یک قطره کوچیک. تمام خواسته های مردم، تمام خواسته های جنیان و جن و انس، همش اگه برآورده بشه به اندازه اون قطره کوچیکی که اون نخ از یک اقیانوس میکشه برمیداره. پس ملک خداوند بی‌نهایته، رحمت خداوند بی‌نهایته. پس چرا از خداوندی که چنین رحیم هست رحمتش رو نخواهیم؟ و از سنت پیامبر علیه السلام که همیشه دعا میکردن، میفرمود که اللهم انی اسألک العفو والعافیه، اسألک المعافات فی دینی و دنیای و اهلی و مالی و زوجاتی و ذریتی. المعافات، شما عافیت رو از خداوند بخواید. هیچ وقت طلب این رو نکنید که خداوند بلای سختی بهتون بده تا گناهاتون پاک بشه. برای پاک شدن گناهاتون ما فقط میتونیم از رحمت خداوند طلب کنیم. بهترین، سالمترین، بهترین این هست که هم دلیل بر ایمان کامل شماست، دلیل بر ایمان به رحمت خداوند، به بخشش خداوند، به بی‌نهایت بودن ملک خداوند هست که از خداوند میخوای که خدایا منو ببخش و سپس جانم رو بگیر. و پیامبران هم این گونه دعا کردن، توفنی مسلما و الحقنی بالصالحین. و وقتی که اگه مرگ ما رسیده، خدای منو مسلمان بمیران و منو ملحق کن به صالحین. این دعایی بوده که میکردن. پس این دعای غلطیه که خیلی در مواقع تواصل اجتماعی هم میاد، تو فیسبوک و بقیه میذارن که میگه منو قبل از اینکه منو بگیری منو از گناهان پاک کن. این کاملا غلط و خطرناک. و خیلی چیزا هست که ما طاقتشو نداریم. وقتی که بیماری سختی بیاد شاید زبان به اعتراض بگشاییم و همیشه از خداوند عافیت بخوایم. سنت پیامبر هم همین بوده. و اما موضوع دیگری که مطرح کردم براتون این بود که گفتم که قضا و قدر رو اینگونه میگه. بعد میگه دعایی که میگه درست زندگی کردن رو بیاموز، خودم درست مردن را خواهم آموخت. این حرف غلطیه. بازم درست این دوتا به هم دیگه مرتبطن. درست اون کسی که درست زندگی کنه حتما مزرعه آخرتش هم هست این دنیا، ولی از طرف دیگه ما همه چیز رو از خدا بخوایم. هم درست زندگی کردن رو خدایا به ما بده، هم درست مردن رو به ما بده. خیلی ها هستن که ظاهر زندگیشون
حدیث پیامبر است که میفرماید ظاهر زندگی انسان‌ها، بعضی از انسان‌ها هستند که وقتی که نگاه ظاهرش میکنی، نمازش رو نگاه میکنی، روزش رو نگاه میکنی، بقیه عباداتش رو، ظاهرش رو میبینی، میگی این از اهل بهشته، این بدون شک میره بهشت. میگه میفرماید همین شخص تا آخرین لحظات زندگیش یک قدم مونده به بهشت، در آخرین لحظه ها کفر میورزه و منقلب میشه این آدم و کاری میکنه که مستحق عذاب جهنم بشه. و یه شخص دیگری هم که ظاهرش رو میبینی میگه اهل معصیته، این اهل جهنم اصلا، ولی یک قدمی مونده به پایان عمرش منقلب میشه و تبدیل میشه به یه آدم دیگه و یه حرفی رو میزنه، یه کاری رو میکنه که مستحق بهشت میشه. پس ما هیچ وقتی در امنیت نیستیم. به این معنی امنیت چی میگم؟ امنیت در یعنی در امان نیستیم بگیم دیگه خداوند تموم شد تضمین کردیم بهشت رو. کسی نمیتونه این جرأت رو بکنه بگه من بهشت رو تضمین کردم برای خودم. کسی نمیتونه، فقط خداوند است که میتونه وعده بهشت رو به کسی بده. ما عمل میکنیم چون نمیدونیم، هنوز تا زمانی که زنده ایم نمیتونیم واقعا بگیم به طور یقین که بهشت رو تضمین کردیم. داریم تلاش میکنیم، ولی چه بسا در آخرین لحظه واپس بدیم و راه دیگری رو بریم و کلمه ای رو بگیم، حرفی رو بزنیم که ما رو مستحق عذاب جهنم بکنه. تضمین وجود نداره، ضمانتی کسی وجود نداره تا بعد از مرگ. اگه مردیم دیگه اون وقت مشخص شده، ولی تا زمانی که در دنیا هستیم باید حتما، خداوند میفرماید انسان‌های مؤمن یدعون ربهم خوفا و طمعا، انسان‌های مؤمن کسانی هستند که خدا دعا میکنند، هم خوف دارن از خدا، هم طمع در رحمتش رو دارن. باید همچنان این وجود داشته باشه و هم عجز وجود داره. ما عاجزیم در مقابل همه این مشکلاتی که وجود داره و ما در مقابل خداوند ناتوان و ضعیفیم و خداوند قادر و توان است. پس به خاطر همین نباید این رو هم بگیم درست زندگی کردن رو به ما بیاموز، ما خودمون درست مردن رو خواهیم. این دعایی که فکر کنم دکتر علی شریعتی گفته این حرف رو، حرف نادرستی هست و درستش این هست که از خدا بخوایم که هم درست زندگی کردن رو، هم درست مردن رو به ما بیاموزد و همین که در روزی هم که دوباره زنده میشویم بر سلامت زنده شویم، با در امان باشیم. این دعایی است که حتی حضرت عیسی هم گفت که والسلام علی یوم ولدت و یوم اموت و یوم ابعث حیا. این که سلام میگه یعنی خداوند دعاست، در اصل خداوند من رو سلامت در سلامت و امنیت قرار داده، روزی که متولد شدم، روزی که میمیرم، روزی هم که زنده میشوم. تنها این نیست که در درست دارم سالم دارم زندگی میکنم تا در دنیا. باید سالم زندگی کنی، باید سالم بمیری، درست بمیری، مرگ خوبی باشه و در روز قیامت هم خداوند انسان رو زنده کنه در حالی که رحمتش شامل حالش شده و اون بخشیده شده است. پس این هم یکی از مزایای بسیار مهمی است و لفظ غلطی است که کسی که اینگونه میگه. یکی از لفظهای غلطی که مرتبط به همین الفاظ هم هست، خیلی منتشره، بعضیا میگن خدای ما را از شر دوستانمون حفظ کن، ما خودمون رو از دشمنان حفظ خواهیم کرد. اینم باز غلط. هیچ کسی نمیتونه که، یعنی عبارتی است بسیار ناپسند از دو جهت. یکی این که شر دوستانمون، یعنی شما دارید شک دارید در همه مورد همه دوستانت، گویا این که همه آدمایی که دوست انسان هستند همشون دارن توطئه بر علیهت میکنن. در دل انسان اطمینان و آرامش و دوستی و محبت و برادری رو از بین میبره. عبارت بسیار غلطیه که دعا میکنی از شر دوستان حفظم کن، خودم رو از شر دشمنان حفظ میکنم. اولا کاملا غلطه از این جهت. یکی این که باعث میشه که سوء ظن انسان نسبت به دوستاش زیاد بشه و در حالی که دین بر اساس اخوت ایمانی هست و از مظاهر مهم اسلام این هست که انسانها دوست باشند. وقتی کسی که گفت که من دوست تو هستم باید این اطمینان رو به انسان برسونه که واقعا این امنیت رو بده. پیامبر فرمود رجلان تحابا فی الله اجتمع علیه و تفرق علیه. این چه کسانی هستند؟
دوستانی که یکی از اسباب رحمت خداوند و یکی از وسائلی که باعث میشه انسان در زیر سایه عرش باشه، دو نفری هستند که یکدیگر رو به خاطر خدا دوست دارن و همچنین به خاطر خدا جمع شدن، به خاطر خدا از هم فاصله میگیرن. همه جمع و تفریقاشون به خاطر خداوند. خداوند اینا رو سایه عرشش قرار داده. چرا داری سوء ظن پیدا میکنی نسبت به دوستات؟ از جهت دیگری توهم این که انسان امکان این قدرت رو داره که خودش رو از شر دشمنانش حفظ کنه، این هم غلطه. شما در هر لحظه محتاج خداییم، در هر نفس کشیدن محتاجیم، در هر حرکت و سکناتمون محتاجیم. وقتی این گونه ما همه محتاج خداوندیم، چطوری میتونیم خودمون رو از شر دشمنانمون حفظ کنیم؟ پس باید خداوند ما رو حفظ کنه. این تنصر الله ینصرکم. یا در آیه دیگه فرمود این ینصرکم الله فلا غالب لكم و این یخذلکم فمن ذا الذی ینصرکم من بعده و علی الله فلیتوکل المؤمنون. اگر شما خداوند شما رو نصرت نده، پیروزتون نکنه بر دشمنانتون، چه کسی میتونه شما رو پیروز کنه؟ فلا غالب لكم. هیچ پیروزی بر شما برای شما نیست. اگر خدا نصرت نده شما رو، شما هیچ وقت غالب نمیشید. و اگر شما خداوند شما رو خار و زبون کنه، شکست بهتون بده، هیچ کسی نمیتونه شما رو یاری بده. بعد از خداوند کسی نمیتونه شما رو کمک کنه. و علی الله فلیتوکل المؤمنون. انسان‌های مؤمن بر خداوند توکل میکنند. و پیامبرم همیشه دعا میکرد از اینکه خداوند کمکش کنه که بر دشمنانشون پیروز بشن. این دعا هم غلطه و این لفظ بسیار نادرستیه که انسان بگه خدای از شر دوستانم حفظم کن، خودم از شر دشمنان خودم حفظ میکنم. هیچ گونه اینطوری نیست. ما نیاز داریم لحظه به لحظه برای پیروز شدن بر دشمنانمون، برای پیروز شدن بر نفس اماره خودمون، قبل از همه باید از خداوند کمک بخوایم. از طرف دیگه برای دوستانمون هم به جای سوء ظن و حرف این گونه زدن براشون توفیق بخوایم، محبت بخوایم که دلمون نسبت به هم دیگه خالی از سوء ظن و حقد و کینه و غل و غش و بدیهای دیگه باشه. تا برنامه دیگر همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.